بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. سلام و صلوات خدا و فرشته ها و همه اجزای عالم هستی و من و شما بر وجود نازنینی که هر وقت اسم قشنگش سر زبونا میاد گل خوش رنگ و بوی صلوات روی لبا شکوفا میشه. سلام و صلوات خدا و فرشته ها و همه ذرات عالم و هستی و من و شما بر وجود نازنینی خیر خلق الله هست، رحمتا للعالمین هست، رسول گل هاست، محمد مصطفی است. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. سلام بنده های خوب خدا، هم نفسای یاد خدا، الهی که خوب باشین، سلامت و تندرست باشید. این ذریح قشنگ و جذاب و چشم نوازی که احتمالاً پشت من میبینید ذریح 40 ستاره درخشان آسمان ولایت و تشیع هست به نام 40 اختران در شهر مقدس قم، کنار ذریح مقدس امامزاده موسی مبرقع فرزند بلافصل حضرت جوادالائمه علیه السلام برادر امام هادی. این 40 اختران نوادگان امام هادی و امام جواد علیهم السلام هستند که هر کس اینجا بیاد توی قم درست چند متری ذریح مطهر امامزاده موسی مبرقع 40 امامزاده واجب و تعظیم و لازم و تکریم رو هم یک جا زیارت میکنه و چه فیضی از این بالاتر، الهی که این فیض خیلی زود نصیب و قسمت شما بشه از نوع با معرفتش، به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. بفهم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. از خدا که پنهون نیست، از شما چه پنهون. توی این برنامه هم با نهایت افتخار محضر استاد عزیزم آیت الله تحریری عزیز و گرانقدر هستم. سلام علیکم و رحمت الله. خیلی خوشحالم. رحمت الله و برکاته. خدمت حضرت علی و جمیع بینندگان عزیز سلام و تحیت عرض می‌کنم. محبت دارید. و حلول این ماه عزیز رو به همگان تبریک و تهنیت عرض می‌کنیم که انشاءالله از برکات بزرگترین مخلوق الهی و فرزندش نبی اکرم و امام صادق علیه السلام همگان همواره بهره‌مند باشید. الهی آمین. به دعای خیرتون و نفس حقتون و کلمات در و گوهرتون انشاءالله. خب ما همونطور که مطلع هستین به مناسبت حلول ماه ربیع الاول و اینکه در مسیر رسیدن به قله هستیم. حالا من یاد فرمایشات حضرت آقام افتادم که ما نزدیک قله هستیم، انشاءالله که نزدیک قله ظهور حضرت خاتم الاوصیا هم هستیم. اما چون نزدیک قله ماه ربیع الاول هم هستیم و ولادت حضرت سیدالانبیا، ما ذیل در واقع سجایای اخلاقی حضرت صاحب دارای خلق عظیم یعنی نبی مکرم اسلام داریم از کلمات استاد تحریری میشنویم و استفاده میکنیم. اگر صلاح بدونن سراپا گوشیم و استفاده میکنیم از بیانات ارزشمندشون و با نقل و نبات کلام شیرینشون دلمون کام دلمون بیش از پیش شیرین میشه. بسم الله در خدمت. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و اللهم صل علی محمد و لعنت الله علی اعدائهم اجمعین. لعنت الله. محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم. عرض کردیم در جلسات گذشته همه قرآن به نوعی توصیف نبی اکرم صلوات الله علیه و آله هست، هم از جهت کمالاتی که در ابعاد مختلف اون حضرت دارند و هم در جهت مقابله با ضد کمالاتی که اون حضرت باز در همه ابعاد دارند. چون اموری که تو این عالم تصور میشه یا از امور مثبت در جنبه‌های اعتقادی، فکری، اخلاقی و معنوی و عملی، یا از امور در همه این جهات با ملاکات خودش. لذا اون کسی که دارای
خلق عظیم است، در همه این ابعاد باید عظمت داشته باشه. هم در جنبه‌های مثبت باید عظمت داشته باشه، در قله باشه، و هم در جنبه‌های منفی رو نداشته باشه، باهاش هم مقابله بکنه. این آیه‌ای که خوندم قسمتی از این جنبه مثبت و منفی رو بیان. همینطوره. محمدون رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیامبر محمد رسول خداست. والذین معه، اون حضرت، اون کسانی که با اون حضرت هستن که در جلسه گذشته عرض کردم این ایمانه بعد در دل بیاد. اشداء علی الکفار، در برابر کفار، اون کسانی که پشت کردن به دین و نمیخوان به هر حال جایگاه مؤمنین رو بشناسن. برای مؤمنین اصلا ارزشی قائل نیستن، وجودی قائل نیستن، میخوان اصلا تو عالم نباشن. خلاصش یه چنین کفاری با اینا شدیدن، سخت برخورد میکنن، منتها بین خودشون نه، بین مؤمنین رحیمن، مهربانن، ارتباط دارن. این جاذبه قوی و دافعه قوی. همونطور که در جلسه گذشته عرض کردم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دعوتشون میکرد به همه، به مشرکین. هر کس می آمد گوش میداد و گوشم نمیداد و حرفشو میزد. قل هذه سبیلی ادعو الی الله. هیچ معامله هم نمیکرد. و میگفتن دست از این دعوتت بردار، ما میاییم چقدر به اموال میدیم. حضرت فرمود که اینا اگر تمکن داشته باشند که بتونن خورشید رو در دست راست من، ماه رو در دست چپ من قرار بدن، من لحظه ای از این دعوتم دست بر نمیدارم. اینقدر به تعبیر ما مستقیم، سمج، محکم در برابر اون تعهدی خدا. انبیا این چنینن، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله از همه بالاتر. خب بعد از همه این مراحل که سوره کافرون هم آمد، حالا اگر به هر حال اینا سر ستیز داشتن، آیات جهاد، آیات جهاد هم داری، نباید آیات جهاد رو چشموشی بکن. دشمنان گاهی این آیات رو میخوان از قرآن حذف بکنن. نه، تسامح و تساهل این تا یه حدیه. بله فرمود و ان جنحوا للسلم فاجنح له. اگر اینا آمدن تسلیم شدن، نخواستن مقابله بکنن، شما رو از بین ببرن، تو هم تا وقتی که اینا تعهد دارن درست طبق مصالحهشون. بله. اما اگر اینا تعهد نداشتن، در صلح حدیبیه خودش صلح کرد، اونجا یکیشون این زیبا گذاشت، دیگه زمینه فتح مکه پیدا شد. خودشون این زمینه رو فراهم کردن. به هر حال غرض اینه، این اشدا معناش اینه. این اشدا باید برای همه باشه، رحما هم باید برای همه باشه. هر کس به هر اندازه ای که در جرگه ایمان آمد، این باید باش ارتباط ترحمی، رحمتی داشت. حالا این هم در احکام شرعی آمده، در احکام اخلاقی آمده. حتی ما در حال ارتباطات اقتصادی با اهل ذمه داریم. بله. ارتباطات اقتصادی حتی با مشرکین خود پیغمبر صلی الله علیه و سلم داشتن، با یهود نصارا تو مدینه که بودن. خیلی تو بحث‌های اقتصادی که رجوع بشه، اون اخلاق اقتصادیشه. گاهی قرض میگرفتن، از شمعون یهودی قرض میگرفتن. این روابط داشتن چون زندگی مسالمت آمیز داشتن دیگه. به هر حال
بالاترین منطق رو داره. میگه وقتی که یک زن یهودی رو میبینه امیرالمؤمنین علیه السلام داره گدایی میکنه، با چقدر به هر حال به اطرافیان گیر میده و ناراحتی تندی میکنه، شما تا قدرت داشت ازش کار کشیدی، حالا یه دست گدایی دراز بکنه. این تا این حد حقوق غیر مسلمان رو مراعات میکنه. اطرافیان معاویه وقتی که حمله میکنن به شهرهای اطراف کوفه، خلخال از پای زن یهودی اونا قصد میکنن، به مسلمانان هم تعرض کردن، به محبین اهل بیت هم تعرض کردن. از این حال که اگر کسی به خاطر ناراحتی این کار جان بده، مذمت نمیشه، چون مظهر عدالت الهی، مظهر رحمت الهی، نه اخلاقی است همینطوره که داشته باشه. خب این باید ادامه داشته باشه. این آیه‌ای که خوندم میخوام نکاتی رو ازش استفاده بکنیم که تأکید اون مباحث جلسه گذشتمونه، که انسان برای زمینه، حالا آیه‌شو تا آخر میخونم، در هر درجه ای از ایمان که قرار گرفتیم که ایمان با عمل به صورت فل جمله نشون داده میشه قرار داشتیم، این باید تا آخر باشه. همیشه هم در کنار هم اومده تو قرآن. بله. و عمل صالحات تو این آیه اینو خیلی تصریح کرده. این عمل و صالحات نه اینکه یه عملی انجام داده 10 سال پیش یه کافیه، نه، این عمل و صالحات تا بای مرگ باید باشه. بله. خب حالا من قبل از اینکه به این توضیح و تبیین این نکته که فرمودید میخواید بفرمایید و داشته باشین، یه نکته به ذهنم میاد، یه در واقع ابهامی هست، یه ایرادی به نظرم به کار خیلی از ماها وارده. میخوام اینو مطرح بکنم بعد از فاصله‌ای که برمیگردیم، چون این نکته که فرمودید درباره اشداء علی الکفار رحماء بینهم باعث شد من این سوال برام مطرح بشه. اگر اجازه دادین بعد از این فاصله از معذرتون بفرمایید. خواهش می‌کنم. سلام به وجود نازنینی که به تعبیر استاد تحریری عزیز هم در جاذبه هم در دافعه، در هر دو در اوج بودن و تبیین حقیقی اشداء علی الکفار رحماء بینهم. سوالی که برای من پیش اومده ذیل همین عناوین هست، اگر موافق باشید از استاد عزیزم بپرسم. اجازه میدین؟ ببینید ما خیلی وقتا افراد هم شخصا تو زندگی فردی و اجتماعیمون، یا گاهی هم احزاب، گروه هایی که توی مملکت ما با عناوین مختلف سیاسی و غیر سیاسی هستن، این نقص رو داریم. یعنی کامل قضیه این آیه است و اینکه فرمودید جاذبه هست، دافعه هم هست. بعضی وقتا ما کلا غرق در جاذبه ایم، حالا چه با دوست چه دشمن، بعضی وقتا هم غرق در دافعه ایم، چه دشمن چه دوست. یعنی یه گروه هایی با دشمن شدیدن، شدید اللحنن، شدید البرخوردن، خب شدید برخورد میکنن با دشمن، اما به دوستان و مثلا جوونا و خودیا و مردم خودمونم که میرسه با همون لحن و با همون چهره و با همون شدت میخوان حرف بزنن، حرفشون رو بیان کنن. خب حسیت که این نیست قاعدش دیگه. یه گروه دیگه هم ممکنه باشن، یا فرد یا گروه دیگه که اینا با مردم، با خودیها، با خانومها، با جوونها، با امروزیها خیلی با محبتن، خیلی لینن، خیلی مهربانن، خیلی خوبم هست، درست هم هست. اما با همین وضع در مقابل دشمنم همش کلا این لبخنده هست و گل و بلبل و قربونت برم فداتشم. با کی؟ مثلا با جانکری، مثلا با دیگه اون اینا که شیطان بزرگن سردم تاراشون. اینا با هم نمیخونه. به نظرم ماها باید به یه جایی برسیم که درک کنیم آقا او دشمنه، به تعبیر از آقا تابون دندان مسلح درست مقابل ماست، که حالا ممکنه تو نقش‌های مختلف ظاهر بشه مقابل ما، این هم مردم ما هستن. باید یاد بگیریم با کی چجوری برخورد بکنیم. این آیش، این الگوی ما پیامبر دیگه. بله، به حال ما عمدتاً همون دشمن شناسی یکی از مسائل بسیار مهمیه که از معارف قرآن و اهل بیته. ما واقعاً دشمن رو ببینیم کیه،
یک دشمن ظاهر و باطن داری، یک دشمن ظاهر اما دوست باطن، و این شاید خیلی مصداق نشه باشه. دوست ظاهر دشمن باطن. این خیلی مهمه که به هر حال این چهره نفاق بهش گفته میشه. منتها ما در دستوراتمون مرحله مرحله برای هر کدوم وظیفه‌ای داریم. تا وقتی که این چهره نفاق اون باطنش رو نکرده، ما با مسالمت آمیز باشون باید برخورد کنیم. لذا ملاحظه میکنیم در آیات قرآنی سوره منافقین میاد، این مال اون کسانی است که شمشیر رو از رو کشوندن. بله. اما عده دیگری نه، اونطور نبوده. منتها در جامعه اسلامی طوری باشون برخورد شده که اینا باید خطشون رو نشون بدن. عده‌ای در جنگ تبوک همراه حضرت نرفتن. آیاتی آمد و علی الثلاثة الذین خلفوا، چند تا به بهانه‌هایی تخلف کردن و عده هم همراهی کردن. دیگه باشون برخورد شد. بحث مؤمنم در یه حدی بودن ها، اما الان جبهه جنگه، نباید جبهه جنگ رو همراهی با پیغمبر رو خالی کرد، مخصوصا اون کسانی که سرشناسن، کسانی اطرافشون هستن. اینا اینطوری بودن، دیگه باشون سخن گفته نشد. زناشون هم سخن نگفتن چون نهی از منکر بنا شد اینطوری بشه. خب اینا دیگه در تنگنا قرار گرفتن و آمدن. قرار مرحله مرحله داره، قرار این مرحله است. لذا باید ما معارف دین رو درست بشناسیم. همینطوره. این برخوردهای گوناگون این مقداریش مال عدم شناسایی با معارف دینه. به حمدالله این برنامه‌های رادیو معارف، شبکه قرآن از برنامه‌های بسیار خوبیه که این معرفت‌های دینی را، مخصوصا مسائل حقوقی را از دیدگاه اسلام بر ما بیان میکنه. یه دشمنی میگی اما درست تبیین نمیشه این چیه؟ چه ویژگی‌هایی داره؟ چه نشانه‌ای؟ قرآن هم بحث از دشمن میکنه، بحث از ظالم هم میکنه، لعنت هم میفرسته بر ظالم. داره باید که این ظالم چند مرتبه است که این لعنته بر او شاملش میشه. بعضی از ظلم ها هست که اون لعنت شاملش نمیشه، اون تا اگر ادامه پیدا بکنه به اونجا میرسه. قرضم بین پرانتز بود این مسائله. حالا تا پایان این برنامه این آیه شریفه را خواستم معنا بکنم که این دو خصلت بسیار مهمی که شما هم اشاره کردید اینو باید توجه داشته باشیم. اون کسانی که دم از اسلام و دم از اهل بیت و اینها میزنن ولو سستی های عملی دارن، اینها رو باید با زبان لین باشون برخورد. همینطوره. منتها اگر به گستاخی کشیده شد کارشون، اون یه بحث دیگری هست که میخواستن به هر حال یه برخوردی با نظام اسلامی داشته باشن، یه ابراز دشمنی انادی. اون یه برخورد دیگه است، اون یه مرحله دیگه است که باید در جای خودش بررسی بشه و از مسئولین هم مثلا خاص و اینها. عرض اینه که این رحما و بینهم رو باید دقت کرد که این بینهم یعنی مؤمنین، اون کسانی که به هر حال نمیخوان با مسلمانان حرکت اسلامی، حرکت ایمانی، مقابله و مبارزه داشته باشن، انقلابی مبارزه داشته باشن با اینها. اینا خصوصیات دیگه شون اینه. بله، تراهم رکعا سجدا، بعد با اظهار عبادت اینها خودشون نشون بدن که این ایمان رو دارن یا نه. یبتغون فضلا من الله و رضوان، که غایتشون اینه، دنبال رضایت خدا هست و تفضل الهی. بعد خدای متعال میگه که اینا اینقدر چهره درخشانی دارن که در تورات و انجیل هم مثلشون آمده. این همراهان پیامبر، ماه پیامبر است،
میخوایم همراهی رو داشته باشیم، این به هر حال اظهار عبودیت به درگاه الهی رو با نماز و اینها باید فی الجمله داشت. پایبندی به نماز و وقتی کسی پایبندی به نماز داره حتما میخواد نمازی داشته باشه که صحیح باشه دیگه، مطابق با رساله عملیه باشه دیگه، و کسب حلالی هم داشته باشه و همینطور و همینطور. تا اینکه تا اینجا میاد که وعد الله الذین آمنوا و عملوا الصالحات منهم. این منهم خیلی مهمه. کسانی با پیامبر بودند، اشدا هم بودند با کفار، رحما هم بودند، اما تا آخر اینو دیگه ادامه ندادن. این آخرش میخواد که این باید تا آخر باشه. ریزش ها. احسن. ما چیکار کنیم تا آخر داشته باشیم؟ این باورامون رو باید محکم بکنیم که بابا این پیامبر چقدر زحمت کشید، تاریخ ثبت کرده، چیزی هم به هر حال نفع مادی بهش نداشت و همینطور این چه شخصیتی داشت که به هر حال همه در برابرش خضوع کردن. اینا معارفش رو ببینیم چقدر نورانیت داره. اینطور این الذین وعد الله، خدا وعده داده به اون مؤمنین و کسانی که عمل صالح انجام میدن از اینایی که همراهن. آره. مغفرتن و اجرا عظیما. خدا وعده مغفرت و اجر عظیم. اللهم ارزقنا. این مغفرت مال عالم قیامته، اجر عظیم مال اونجاست. این باید تا دم مرگ این ارتباط ادامه داشته باشه که همین از بهش به ثبات قدم تعبیر میشه، استقامت تعبیر میشه. لذا فرمود پیامبر اکرم صلی الله علیه و این آیه من رو پیر کرد، واستقم کما امرت و من تاب معک. استقامت داشته باشه پیامبر اونطور که امر شدی. چی اشداء یکیشه، نماز خوندن